صدای قوی شبیه به انفجار شنیده شد. منشأ این صداها هنوز معلوم نیست. اما خبرنگاران خبرگزاری صدا و سیما پیگیر خبرهایی هستند تا جدیدتر از منابع رسمی باشند. هموطنان تقاضا میکنم خبرها رو از رسانه ملی دنبال میکنم. اما تصاویری که ملاحظه میکنید تصاویری هست که لحظاتی قبل در فضای مجازی منتشر شده، اما صحت این تصاویر هنوز به تأیید منابع موثق نرسیده. همکارانم در تلاش هستند تا تصاویر جدیدتر و صحت این تصاویر رو از منابع موثق دریافت کنم. به محض اینکه تصاویر به دستمون برسه با تأیید منابع رسمی در خصوص تصاویر و صداهایی که شنیده شده